میگن یه روز یه پدر و پسر با هم راه میرفتن، دست پدره رو شونه پسره بود. پدره یهو پرسید پسر من زورم از تو بیشتره یا تو زورت از تو هم بیشتره؟ پسره نگذاشت و نبرداشت. گفت نه، خیلی به پدره برخورد، خیلی. اومد کنار دیوار وایساد و پسره نگاه کرد. دوباره شاخش هم شد، قد کشیدی بازود کلوب شده، بایدم بیتار رو بگید زورت بیشتره. گفت نه پدر، زور شما بیشتره. گفت دکی تو که یه دقیقه پیش یه چیز دیگه گفتی. تو اون موقعی که گفتم زور من بیشتره دست شما رو شونم. واسه همین از همه دنیا قوی‌تر بودم.